الان برای دخترم یه غذا خیلی خوشمزه درست میکنم. بزن مامان جون بزنم. چیه؟ باشه ما چند روز اینجا نبودم، خونه زندگی کثیفه. Pratar komple stilerim خراب olmuyor. همه چیز رو کرده. مامانینم یه سر نزه رسانی رو. همه چیز خوزا بوده و گند کشی رو بیاد. از 2 سالا یه سر فقط یه تمیزکاری انجام میدم. اعصابم خورد سر رفتار خانواده ایدی و هیچ وقت فکر نکردم زینب که مثلا اطوری با هم رفاقت کرده که واقعا اونجا خیلی با هم خوب بودیم بخواست اطوری جواب نده. یعنی حالی که حالیه واقعا ناراحتم این که مثلا اوره بیام و یه جوری وارد بود که مثلا مقصر ما بیشون کردم. فقط ایرو خدا خیلی دوستم داشت که همیشه روشن که امید سریع و دنبال کیفه خیلی ناراحتم. قربون دختر خوشگلم دارم. اما سایه نه خانم چکار میکنی ماما؟ چی شده؟ بهتر شده؟ آره؟ یا موهاتشونه کنم لباسات رو عوض کنم ها؟ جایی نمیخوایم بریم ما فعلا باید تمیزکاری کنیم. گفتم که خونمون خیلی کثیفه. اول باید همه جا رو مامان تمیز کنه چند روز اینجا نبوده. ها؟ مامان باز نکن یکی میبره ماشین رو قرص بکر خوشگله باش. تا به پرنده ها سلام کردی؟ نه برو ببین کیه. برو داره براش باز. برو قربونت برم. نه اونجا که اینه برو دارن در میزنن. خیلی چه شاید نه برقا رفته آیفون نمیزنه در میزنه. با در باز کن ببین چی. با در باز کن. آقا
سلام سلام خوبی؟ سلام رو سلام خوبی؟ خوبی؟ سلام سلامتی؟ شما خوبی؟ گردی تو من خوبی رو سلامتی خبر نه مامان کجاست؟ اما مانیتا چی کار چی کار میکنه؟ تمیز کاری تمیز کنه؟ کار میکنه؟ آهای کنه ما تو باش نداره چی؟ باش تمیز نشدی؟ یالا یالا سلام خوبی؟ خوبی سلامتی؟ چه خبر؟ حال احوالتون؟ بی خبر به سلام خوبی سلامت؟ نه برده نگوشید آن تریده وقت 10 دقیقه در میام دوش هیدیم سالا که ما میتونیم سالی کنم خوبی؟ سلام سلام 10 دقیقه در دارید بفرمایید بفرمایید شما یه تمیز کاری کنم برق هم بشید جور برق بکشم شرمنده بفرمایید چه میشینی؟ شرمنده از همون دوش سالا یه سره تمیز کاری کردم هم کاری رو هم انجام بدم اون مانه داره برگوشتشونه برای چی؟ او هم ناری دوز میبره ماشینو همه از همه میشونه دوز میبره مانی نفر مامانه داره تمیز کاری کرد یاد بگم چه خبر؟ سلامتی من خوبی خوشی؟ استیکی بیا میشی بیا بیا هوا جمع چیزی سلام بکش تاری نیست چرا خوبی خوبی؟ کجا برم نیست دربا رفتن بیا برم یارو نیست درس ندارم خطرناکه بیا اینجا بیا بیا خطرناکه بیا نه بس بیا یا به خبر از دارد؟ پیازه چیزی من پیازه نرسون همه سال زینده پیاز موزه دوباره کارچه دومده من بابا بدران که می دوار شو مزه کنم بنام میخوام زمان حقیقتش بعد از اون جریان که دیروز رفتیم جوشش ده مادرم بعد فهمی که زینب دروغ بود از اون طرف هم طرفداری زینب چه گفت فاطمه دست ناراحته و اینا و دست من ناراحت ایستم به امید گفت هم برای مزرق خواهش من برای فاتی باسم همین کنشه از بیایی استری از من ولی خود دام قصر نبی زینب دروغ گفته بی زینب بوده بی بفرمایید اول تعارف کنم به خالد امایدی ممنون دست در اما خوراتون هم بده بخوره بگم افتاد ممنون دست در نکن میخواد زمان بچش چه بگم شما یکم زود قضاوت کردین انده مو قشنگ سلام زنده ایم درو هم نگویم این بهتون میگم با کیف دام زینب یه هوشانه برداشت کرد انده مخ آدم بی سوادی نبیام ما عمود به عمود حیرهیم رو می عمود واسه تمویل قبرم میره خب وسیله بستنم رو بیام اما متاسفانه زینب بهت که آخر سرم تومت از زر دینم تو بلوم کردی من شهر قریب و از یه حرفر هرچند که مویگم شما قبول نکنیم بچند اما این بچه خودتون هستی دور برادرتون که ندن کم ناراحت بیام بچه فکرم گم شما هم تحصیل کار نیستین تحصیل کار کسی دیگه تا نیازی ندی بخیم بیان معذرت خواهی کنیم نه اختیار داری دا اتفاقه میفته هر چه میزی مادرم میکنم که سواد درست حسابی ناره زینب بوده زیبی والا به خدا هم سی خاطرشان دارم شکایتش کنم
دست دارم دست در اینطوری هم بدهش نکردن که بخواه میگیره رده و بخواه بره دست در اختیار داری سلام قربان بندامه جونم بیا کارم نه یه دقیقه صبر کنیم نجات کنم آب پاشش کجاست؟ آب پاش تفنگ آب پاش. نمیدونم بذار برم ببینم کجا گذاشتم فهمیده واسه کنم بیا سازم نک بیا بشی بیا زینا بیا آب کنم روش باشه مامان باشه بیا بدش تو بیا بیا کار دارم بیا چی شده؟ من بیام برات آب پر کنم؟ بیا باید بیا ای بخورو دینا دتا من در آقا نریس اینو بگیر همینجور بگیرش نری پر نکن نه مامان همایلی پسن با قربونت برم مامان اذیت میشه پیسا اذیت میشه دادم که ساختمون اعمال به اون زینبه کو ساختمون امی ساختمون شمش ها آقایی گو اخوام بفروشمش ما همیشتونه زدن و برای کنم و بدن نوری مکو بروی تا مادرم به خاطر چی تحصیل کنه تو بیاره بوشی کن بوده یعنی گوش باید اینقدر مثلا این بود که نپذیره بده برشت کاری نخور انجام بسته داد کن داره بله بعدن و برای اون تصمیم بفروشش کنیم و بدن نوری مکو بروی همه چطوری مال آموزونه چون که مال آموزونه نه در میتونه در مال ما اون هیچ نوشتیم گم بودیم که دارم چه در ره اصلا بیا بیا همون تشو سکومن کردیم در خوش دلیسیم و تا دو جان دا بدم اسلامی خواه مانکنه بدن به خاطر که باز زینب برسونه که خواهم کنه آقای دیگه پتوان بیار داخل خیلی گرم میکنم دیگه اینو مرتب کنم بنی بشینی آقای دیگه ها همین بیا خب بیا آقای دیگه پنجشوی مامان تو میگیم یا بده داخل خیلی گرمه فرقم همه دا بری بیا و سارا بشی برو داخل کافه گرم و برقم نیم دست دارم خیلی ممنون همین تو خنویتره بفرمایید خیلی دست دارم چایی برام بیا دست دارم همین خنویتره دام باشو در این شرایطی اومه که زمین کشیده یه اویی بی ها خجالت کشم
و هم بری اصلا دور برد. نمیم پیش اصلا دستش ناراحت نبود بیام. من خود آدم ساده ایه هرچی شاید ترس داره به خاطر هونه ترس اونه نشو بسونن حقم داره یه جورایی. آقای دوفن دست در بیا بشی بیا اون بیا بشید بیا بشید آوردم برات ماما. زحمت نچشتو فقط برای یه لیوان بیاش آب بیارم برات. دست در نکنه گرما دا بیا نه نه اینا داغه بلغه لعده نه اینا خیلی داغه وضعیتی بوده آقای جریان این زینب این هونه چنه؟ بس باری همون پیشنهاد دارم مثلا نویسی همیونه اساسی خطه بلا زمان هرچی خواستید من قبول نشون یعنی من تو با زینب روزی کن تا تمام اعمال رو بده؟ چرا قبول نکرد؟ خوش مش نیه باید خوشگلیه رفتار شما نمیدی آها الان اگر مجبورت کن چه؟ هر بخواستم مجبور نفتاره حالا بگه مثلا معمام سر زندگی حق مجبورت کن چه؟ بفهمید نامست موانا نیستم من ایمت که موانم طرفداری زینب چیز از چیز دیگه هست یعنی من اصلا ترس نمیشم نمیخوام دست در نکن مامان نظرت کنه مامانی نظرت کنه اگه نواقی لخرا مکن برای نواد برسیم ها دست در نکنه روز خوری نواد بره؟ نه در دید دست در چرا مامان بزنم؟ تو گفتی؟ هنوز قشنگ نپختم بعد کار دیگه باش یارنده نه میخوام ببینم نه هنوز نپختم ببینم نمکش چطوره نمکم نداره آبگوش دوست داری؟ آره؟ آبگوش دوست داری؟ داغه مامان ببین نه نریزی ببین نخودش هنوز قشنگ بعضیش نپختن نگاه کن بابا به زور میشه برو دستت اونجا بشو نمک؟ برو دستت باش میگرم چطور
فاطمه هلا آقای اگه میخوایی چی بکنی؟ شکر خدا دعاتون کردم بعد از شوش داده بعد چی خیلی اروسینه رو بخوایی چی کنی اصلا را یک دنبال کارو داد یا نه یا ما اگه چی برسیم یا ایره مزان کنیم نظام الکی هستی چه؟ یعنی ببین یه قرقرانی بالای بده ده ببین ما آقای یعنی رو راست نیست با ما چطور رو راست نیست؟ مثلا و ما ندرومه بگی جریان داره آموته دروما گم چیزی بینتون بگوی نه شاید یه چیزی یه طرفه بین خوب تو خب نیست سیز چیز مهم زندگیت اینه که چه آمود و تو درومه گوید اگر زینب حسین تمام اموال من ایده و یه نه اصلا ما نگویی و یه حق ما چی بیشه بگی بخوام بیام تو بگم شاید 3 تا حرفی نمی ولی 3 حرفی هست ای کو فاطمه ول کن چه نمیل کنم اصلا دی سمرم زندگی تقیه توقی خردک یو صبح ما بخوام وارد زندگی و بگم صبح بیام بینام بگم سی خونه تو بخیر منه ول کنی و اصلی بازه حالا بگی نه ولی او صبح بگی و ناچاری اتفاق هستک ما با این همه خبران چیه نیست ما با همه چیه بفهمنده موقع قرار نیست و چاله درام بیفتم به چه من یوگو نه ولی خبرهایی که تیگی هم نیست همین الان انگار مثلا سر جر داری با آدم قشنگ یه حرفی زدی باید توضیح بدی سیمون نه که به حالت چه توضیح با وقتی یه چیزی سی مهم نیست یه چیزی سی سر تو مهم نیست مغزمه ببین سی تو مهم نیست ولی سی مو سی آینده مو سی همه چیزمون مهمه شاید تو ته خود فکر کنی بگی این حرف اصلا حرفی نیست ولی این حرف سی مو خیلی بزرگه الان چه بکنم تو حالا مو اگه چه؟ میبینی و من پیچشمو عزیزم حالا اگه چه بکنیم آخرش نه خودی خیلی هر کاری کنی برم چون میو بخو ما همه سایه دور آموتون زنده این بود نیست نه نده مو وکیل من زنگ هم زد رانو به کار اطلاق انجام دایم تو باورم تش نده ما هم آنچنان گرفتاری چیزی هم نیستی واقعا مو این سفر کرایه بیام گم رام میام بعد با هم یه زندگی کنیم برو نگویم که این اتفاق لبسته باید صحبت کنین دکارتون انجام بدین هی یه چی دتا مکنین منی دیو کار خب مثلا مو صبح میخوام بیام اون زندگیشان زندگی کنم درسته؟ بله. که وقت خدای اینه که یکی بخواه یه حرفی به خون بزنه یکی یه حرفی به دورم بزنه صبح یا یکی بخواه بیا و او تو کنم سرا چون ما هم خود رست نوریم که مرد بیا تزن زندگی کنه ما با بیام تشان زندگی کنم درسته یا نه؟ بله یعنی این هونه این زندگی همیشه با ول کنم بیام اون رو زندگی کنم بله ما با بدونم چطوری با اون رو زندگی کنم یا نه؟ من تکلیف در روشن همینه دیگم آقای دی همینه دیگم تکلیف در روشن تکلیفی کن چیله مشخص کن خیلی زمینه ازاره کنم باز نه. همین روزی نه فکر کن من ایتری پیله شبیدی دوری که رهن شبیدی اگر دوری رهن شبیدی ها با خدامه جدا زندگی زندگی کنی چی بهتره پیل دوری بینی رهن سری هم دای ما خود بچه چی نداشتیم همه یه چی بگیریم دورو پیرمردیم یا همه چی یه مستر ساده سر ما بود تا بترین شامون هم روز کنیم جنابالی گیریم تنه بدیم بیش نه نه آبا ببر اونو نبیام یعنی خواهیگم ایو چی کنی؟ مانینه با خون بیار میدم ما خود بچه چی نداشتیم همه یه چی به یه چی ها گیریم شو روزمونه و روز کنیم تا بنه هر پی بمیریم اون رو بمیریم صبح بمیریم اگر ایبینی چون ایرونه و 2 نفر جاره داره صابونه نم خود خیدونی چه آدمی گنده خونه و 2 نفر جاره داره اصلا همی که خود هم ایروی چمبران و مدرامه گویه پیا غریبه یا هونه مهونه ندامه کسی که هی پیا غریبه بیا ایرو زندگی کنه دامش تو دوره خب حالا خودی اگر باید صحبت کن اگه اجازه ایده که خانوادت بیاری ایرو مشکلی نارم چون رنجیش هم خود خیلی بدی مخونی خواهم بدم انده ها ایران قشنگ زندگی کنی و مامانت بیشتره چند نفری؟
نه بابا رو بابا خواهد میآید وای کوربه انده فرقی ناره بنده خدا من خواسته بکنه یه لغمه نون با هم درست کنیم خدا دست دادن خیلی ممنون که هم هست فاطمه فاطمه چه تیگاه چی تو؟ احساس کنم با هم صادق نیستی با چه آقا نمیدونم اصلا خدا یه آدم اون استرده اصلا چیز بخیر بلخیر فرق دوست داشتن واقعی دوست داشتن فکرشن همین که علاقه هستم حس میکنم خب مثلا الان و ما به چه خاطر مثلا با بیام مثلا هرچی ارمونونم هرچی ارن جلوتر مثلا باز بیشتر بردیم اون هست یه خب بردن ماشین که خب این جوزی قربان چیزی مثلا حتی فکر نمیخوام به خاطر که بیام مثلا پیشنهادات به اون مثلا عرض بخواست مستی مال منازی من هم زینبه انتخابی کنیم اگر هم نگفتم خب من شاید مهم نبود چیزی مثلا اشتراکی باشه چیزی گفت ما هم ترتبی ازش گذاشتم این من آدمی نیستم مایه بدونم که آدم زندگی نیست تا پاجور من باید رستم فاستی مهم نیست ایره زندگی کنم یا میه کلگی خرابه مهم اینه که طرف هم چون داشته بود نه الان تو بخواد که چیز دیگه اتفاق بیفته واقعا نه چه بودم حالا اگه تو قبولی کنی فکر دستاری تر خب کارت زم خب وی بیشتر هم چشش نه سی بابت هونه اگه دیگه مجبورم فعلا که مجبورم نکن اگه دیگه مجبورم یا هم یه میره زنگی کنی خواد چه بودم مثلا چرا شدیم رن میشدیم باباش صورت میاد سندانه با صابونه چند بکن نفریم تو زندگی کنیم خب شاید بابام یا بعضی هفت جا ولی خب آخرش یا بابام خب مامانو مثل یادی دارم هم حامله به غیر از خیره نیشو همون تیخمون زیاد بالا پایین میکنه به خاطری که ماشین داره زیاد بالا پایین نیاد همه با میگم تا الان خصوص دانزی الان این همه کنو زایی چنش خواهده من دو بیدن شد تازه مامان تنگو همه خمو کرنه خواهده بخیر مجبوره با این دیگه مثلا خون همه چه با من نگی چی مثلا مثل این مونه که یه خورده اطلاعات داری با هر چی که از کامل و مو بگوش جون خود خیلی حوصله داری ها یعنی چه؟ کلا حوصله یعنی چه؟ یعنی مثلا آقا تو زنده یه مشکلی سیما پیش بیا با چطور حلش کنم؟ با مثلا تو دیگه بلا کن خیلی حوصله داری؟ درست واه نه ولی الان خودی نه درست یا غلط هر کاری که خواسته بکنه بکنه مامانی نمیشه برو گوشیمون تو اتاق خواب بیاد و گوشیمون بزنیم بعد با اون نمیشه با هم اتاق این مامانی اونجا نمیشه مامان اونجا رو جهر نمک بشتن خیلی بیشتری؟ باید الان خودم ببرم هر کاری که بکنی خود بکن من جهر نمک بیستم تو کنی بشتن حالا دیگه خود تحسین تا بیو ما مامانم خدا نمیدم آخر برم بیا غذا همون تو خواه برم تا آبوش نه دست در نکنم مثلا الان دست در نکنه ایرو یعنی چه؟ نگاه آبوش هستی که ما کن آره